سلام دوستان، من امروز به نزدیکی باغ بادران و به روستای خشویه اومدم. روستای خشویه از توابع باغ بادرانه، شهر باغ بادران نزدیکی اصفهان. این روستا بافت زیبایی داره، بافت تاریخی و جالبی داره، همینطور طبیعت خیلی زیبایی داره. اومدیم با همدیگه به این روستا از طبیعت این روستا در دوم آذر تو دل پاییز دیدن کنیم. تا انتهای ویدیو جذاب با من همراه باشید. مثل همیشه سابسکرایب و لایک و کامنت هم فراموشتون نشه. ممنونم. روستای خشویه در استان اصفهان، شهرستان لنجان و محدوده شهر باغ بهادران واقع شده. این روستا در فاصله 70 کیلومتری جنوب غربی شهر اصفهان قرار داره و برای رسیدن به این روستا باید از این مسیر عبور کرد. اصفهان، اتوبان ذوب‌آهن، باغ بهادران، کرچگان، برنجگان و مقصد نهایی روستای خشویه. بسیاری از روستاهای بالادست رودخانه زاینده رود از مسیر روستای خشویه عبور می کنند و این مسیر نهایتاً به شهر سامان در استان چهارمحال بختیاری می رسه. روستای خشویه در ساحل زاینده رود واقع شده و دارای جاذبه ها و مناظر خیره کننده ای هست. کوچه باغ‌های این روستا زیبایی خاص خودشون رو دارن. کوچه های باریک و مسقف قدیمی و ساحل زیبای رودخانه زاینده رود از جاذبه های این روستا هستند. همچنین از جاهای دیدنی خشویه چنار بزرگی که متخصصان عمر این چنار رو نزدیک به 1000 سال تخمین زدن. خانه های کاهگلی با درهایی به قدمت دوره قاجار و سنگ فرش این روستا رو بسیار دیدنی کرده. معماری خانه های روستای خشویه تحت تأثیر دو عامل زمان و مکان قرار داره. اولین خانه های این روستا به صورت مجتمع و در نطفه تشکیل روستا به شکل بسیار فشرده و تو در تو با کوچه های باریک بر روی زمین مسطح و مشرف بر رودخونه ساخته شدند. عمده مصالح به کار رفته در خونه های قدیمی این روستا خشت و گل هست. وجود کوچه های مسقف و تاق چشمه‌ای از مشخصات خانه های قدیمی و هویت روستا. اما خونه های جدید با مصالح جدید و در دامنه شیب کوه و به صورت پلکانی ساخته شدند. روستای خشویه امروزه به عنوان روستای نمونه گردشگری معرفی شده که ظرفیت جهانی شدن هم داره. وجود پیرچنار 1000 ساله در روستای خشویه نشان از قدمت و نماد هویت و استقامت این روستا داره و معماری زیبای منازل روستایی با دیوارهای کاهگلی و ایوانهای زیبا و پرچینهای چشم نواز روستا ناخودآگاه آدمی رو به یاد این شعر سهراب سپهری میندازه. دشت‌هایی چه فراخ، کوه‌هایی چه بلند، در گلستان چه بوی علفی می آمد. من در این آبادی پی چیزی می گشتم، پی خوابی شاید، پی نوری، ریگی، لبخندی. پشت تبریزی ها غفلت پاکی بود که صدایم می زد. پای نیزاری ماندم، باد می آمد، گوش دادم. چه کسی با من حرف می زد؟ سوسماری لغزید، راه افتادم. یونجزاری سر راه بعد جالیز خیار، بوته های گل رنگ و فراموشی خاک. لب آبی گیوه ها را کندم و نشستم پاها در آب. من چه سبزم امروز و چه اندازه تنم هوشیار است. نکند اندوهی سر رسد از پس کوه. چه کسی پشت درختان است؟ هیچ. میچرد گاوی در کرد، ظهر تابستان است. سایه ها میدانند که چه تابستانی است. سایه هایی بیلک، گوشه روشن و پاک. کودکان احساس، جای بازی اینجاست. زندگی خالی نیست، مهربانی هست، سیب هست، ایمان هست. آری تا شقایق هست زندگی باید کرد. در دلم چیزی است مثل یک بیشه نور، مثل خواب دم صبح و چنان بیتابم که دلم میخواهد بدوم تا ته دشت، بروم تا سر کوه. دورها آوایی است که مرا میخواند. یه جوی آب از زیر
خونه ها عبور میکنه. محل عبور آب از زیر خونه های روستا. دوستان، یکی از جاذبه های معروف این روستای خشویه یک چناره که عمر اون بیشتر از 1000 سال برآورد شده. این چنار قدیمی که میبینید. واقعا بزرگ و عظیمه. یه جایی رو تن این درخت درست کردن برای جای شمع. این درخت براشون مقدسه. چنار معروف روستای خشویه با عمر نزدیک 1000 سال.
داریم به حاشیه زاینده رود میرسیم. بالاخره زاینده رود آبدارم ببینیم. اینم از زاینده رود. زاینده رود تا قبل باغ بادران و خود باغ بادران آب داره.